جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة. يأمرني ديني يأمرني أن أحفظ طهري في بدني، فأنا يوميا لأصلي أتوضأ دوما بتأني، فأسمي بالله الواحد والنية نور يغمرني. رفیقان من، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چخیرین؟ سوزین؟ آیا میدونید معنای طهارت کردن چیست؟ بله، همین طور است. درست جواب گفتید. طهارت معنایش پاکیزگی است. طهارت کردن یکی از فرضهای نماز می باشد. نمازگزار پیش از ادا کردن نماز باید طهارت نماید. پس من امروز آمدم تا اینکه همراه طهارت کردن را بیاموزیم. پیش از طهارت کردن باید اول بسم الله گوییم. پس هر دو دستمون را تا بند دست 3 بار میشوییم. بعد 3 بار در دهان آب میگیریم، مسواک مینماییم. همین طور و این را مزمزه میگویند. بعد از آن 3 بار آب در بینی میکنیم و با دست چپمون آن را تازه مینماییم و این را استنشاق میگویند. سپس 3 بار رویمون را از جای دمیدن موی سر تا زیر منه و از نرمی گوش تا آن نرمی گوش میشوییم. پس از آن دست راستمون را از سر انگشتان همراه با آرنج و به همین شکل دست چپمون را هم میشوییم. بینید همین طور. بعد از آن تمام سرمون را مسح میکشیم. گوشهایمون را نیز با همین ترتیب مسح میکشیم. از درون و بیرون به همان آبی که سرمون را مسح کشیده بودیم. در آخر هر دو پای خود را تا بوجیلها میشوییم. از پای راست شروع میکنیم و بعد از آن پای چپ را. و همین طور دوستان عزیز طهارت را انجام دادیم. ولی باقی مانده است دعایی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اون دعا را پس از طهارت کردن میخواندند. بیایید تکرار کنید این دعا را همراه من. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. اللهم اجعلني من التوابین و جعلني من المتطهرین. حاضر آماده شدیم برای نماز خواندن. خداوند نماز ما و شما را قبول کند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جمال